السلام علیکم یارو دوستان محترم هواداری مرغ‌بازاری مسشو برای شما امروز 30 دکبر درآمد سال نو برای شما از همین نرخ نوهای مرغ ایندیکای بازار دیدن میکنیم که میبینیم که امروز ها به شرافتی سال نو همین مرغ ایندیکا چندی شده باشن برای شما نشان میدیم. حاضر ویدیو معقول شود دیگه حتما فکر اندیشاتون میگوید و اینچنین بخشی میپرسم از شخصیتی که مول بازار دیومش از کرد تماشا میکرد. امروز راست گپ شرایط هم شد رفتن به همون منطقه دویم بخشش میپرسم بار دیگه. چندش گوساده ازیان چند گوساده اینا 150 سومن اینجا که تقریبا 4 کیلو گوش میگیرم دوستان. چندش نکو خشم چندیسم داشت کرده 150 سودا شده من دوستان. یه چیزه اما ازم فرو را موشن 150 سومن من مفهومش دوستان خرگوش 200 سومنی گوساده است. 200 سومنی خرگوش دیگه هم داره قپید باسترش تو خروس موکی را حدش 110 سومن به نداد یعنی که 55 سومنی نداد هم دوستان. چرو اما کنه نکن 130 گفته این مکیونه ایندیوکا 130 سومن. حکیم مرزا تینجه خوبه چیال داره نمیتویدو پس کرنه بزرگ نو سر شدگه حاضر استا مردم همون مرغوشو من گرفته میبیارم. کنیاکو نه میشه دیگه ای از اون میشه او کامera کسی چند شدن اینو 320 چند کیلو گوش دارن اینو 320 سومنی بود همین جان انا اداش محمد جان هم محلی شامپو بزرگ شخصیت میگه فروختنه ها شما نه من سخن کنید اکو اگوجا شما 50 ماشاءالله 50 مهمونو خودیم بزرگ تماشا اومدن ها کوی چند شدی ایندیو 350 سومن ایندیو چند کیلو گوشت داره تقریبا 6-7 کیلو گوشت است. این همین شما دوستو این بود برای شما از مرغ بازار دیدن که همون قدر مرغ بسیار هم نیست خیلی به هر حال مرغ هست در بازار. Sessiz bisti Hüseyin yukarı. Emerska Nur yaksız sisi onun Mokiona.
داده دوستی داده شون دوستی تل همش میگیری برو همه دوست شما با دارد هم خیلی بسیار همش فروخته